این هفته در کلیک عشق رو حس میکنیم در حالی که این ربات سبزی میکاره و ایشون به فضا میره. میخوایم یک عکس دم دستی بگیریم با یکی از اینا میگیریم. برای اونایی که عکاسی براشون جدیه هنوز با یکی از اینا عکاسی میکنند. DSLR. این فقط خود دوربین نیست که بزرگتره. حسگری که تصاویر رو ثبت میکنن بزرگتره. چیزی که حرفه‌ای ها بهش میگن فول فریم یا قاب کامل. چیزی معادل فیلم های 35 میلیمتری قدیمی. موبایل تونست جای دوربینای کامپکت یا از این دوربینای عکاسی کوچولو رو بگیره، اما دوربین DSLR تا همین 2 سال پیش بازار خودش رو حفظ کرده بود، تا اینکه سیستم و سامانه جدیدی اومد به نام میرورلس یا بدون آینه که کم کم جای خودش رو تو دل اهالی فن باز کرد. دوربینای دیجیتال تک عدسی یک آینه دارن که نور رو از عدسی میندازه روی چشمی که وقتی چشمتون رو میچسبونید بهش ببینید از چی دارید عکس میگیرید. این روند یک ایرادهایی داره. وقتی دکمه رو فشار میدید کل تشکیلات آینه میچرخه تا نور به حسگر برسه، هم صدا میده هم لرزش ایجاد میکنه. اما تشکیلات بی آینه تو این حالت نور مستقیم میخوره به حسگری که نورسنجی و فوکوس رو هم خودش انجام میده. ضمن اینکه هنرهای دیگه ای مثل تشخیص چهره یا چشم هم داره. دوربین های بدون آینه جدیدتر فول فریم هن. حسگرشون بزرگتره. در نتیجه نور بیشتری میگیره و تصویرش بهتره. سامانه بدون آینه فقط در صورتی شدنیه که دیگه چشمی اپتیکال نداشته باشیم. تصویر رو روی یک نمایشگر الکترونیک میبینیم که مستقیم از حسگر تغذیه میشه. بعضی از اهل فن به همین خاطر از دوربین بدون آینه خوششون نمیاد. ولی به نظر میاد که دوربینی در حد اندازه های DSLR خلاصه به بازار اومده. گزارش دن سیمونز رو ببینید از بزرگترین نمایشگاه عکاسی دنیا، فوتوکینا. عکاسی به دوربین نیست. عکاسی یعنی عکس خوب گرفتن. ولی ورود دو قول دوربین سازی یعنی کانون و نیکون به بازار دوربین های میرورلس یا بی آینه فول فریم توجه عکاس های تفننی و حرفه‌ای رو به یک اندازه جلب کرده. من ریچارد والش هستم. کارم عکاسی از ورزش های خطرناکه. 2 ماه با ایاس آر کار کردم. این دوربین جدید کانونه که از هفته پیش به بازار اومده. با همون لنز های ایاس کار میکنه، ولی در مقایسه با DSLR چند مزیت مهم داره. This new camera enables me to shoot scenarios that I couldn't shoot before. با این یه چیزهایی رو عکاسی میکنم که قبلا نمیتونستم. مثلا درست قبل از حرکت ورزشکار وقتی تمرکز کرده نمیتونم خیلی بهش نزدیک بشم. ممکنه حواسش پرت بشه و هم اون نتونه کارش رو درست انجام بده هم کار من خراب شه. ولی ایاس آر یه حالت ساکت داره که هیچ صدایی ازش در نمیاد. هیچی. تنها چیزی که نشون میده واقعا عکس گرفتی نوریه که یه لحظه دور چشمی میاد و میره. حقیقتش منم اولش به چشمی الکترونیک مشکوک بودم. میترسیدم اونجوری که میخوام نباشه. ولی توی نور کم که باهاش عکاسی کردم دیدم اصلا یه چیز دیگه است. انگار دوربین دید در شب زده باشی. چون با دوربین بیشتر از اون چیزی که میتونی با چشمت ببینی میبینی. میتونی عکس‌های بندازی و ترکیب‌های خلق کنی که قبلا ممکن نبوده. طرفدارای کانون خیلی وقت منتظر این مدلن. دقیقاً از سال 2013 که سونی اولین مدل بی آینه فول فریم رو به بازار داد. حالا چرا اینقدر طول کشیده تا کانون هم یکی از اینا تولید کنه؟ واقعیت اینه که ما یکی از پیشدازهای حوزه DSLR بودیم و میخواستیم چیزی که دست مردم میدیم همون چیزی باشه که میخوان. در نتیجه ولی مردم این دوربین بی آینه فول فریم رو 2 سال پیش میخواستن، نه الان. حقیقتش من نمیدونم کی میخواستن، ولی به اعتقاد ما زمان مناسبش الان بود. سونی 5 ساله یه دوربین شبیه همین داره. بازارش به مرور رشد کرد. یعنی تا حالا ارزشش رو نداشت که تولید کنین؟
شاید داشت، شایدم نداشت. یعنی زودترم میتونستین بدین بیرون؟ امروز میتونستیم. قبلا چی؟ موضوع کیفیته. این دوربین کانونه. اگه ما چیزی تولید میکنیم باید بهترین باشه. البته اینکه بین دوربین‌های بیاینه کدوم بهترینه محل اختلافه. اما قبل از اینکه بگم چرا این ممکنه بهترین نباشه، 4 تا دلیل بگم که چرا میتونه بهترین باشه. اول اینکه کانون ادعا میکنه این دوربین سریع‌ترین اتوفوکوس رو داره. 1/200 ثانیه و روی 5000 نقطه فوکوس میکنه که از هر دوربین دیگه بیشتره. اینکه این همه لازم داشته باشین یا نه البته یه بحث دیگه است. سوم اینکه از نظر اتوفوکوس در نور کم هیچ دوربینی در دنیا به پای این نمیرسه. به زبون تخصصی بخوام بگم -6 EV. برای اهل فن یه لنز زوم 28-70 هم داره که فاصله کانونیش کلن 2. با همه این اوصاف آیا میشه گفت EOS R بهترینه؟ نیکون از سال 1959 که مکانیزم معروف لنز دوربین F-Mount رو تولید کرد به سیستمش دست نزده بود، تا همین هفته پیش که بالاخره رفت سراغ سیستم بیاینه. Z6 و Z7 فول فریمن و به نسبت دوربین‌های قبلی نیکون سبکتر و نازکترن. لنزهای قدیمی‌تر نیکون با یه تبدیل روی این دوربین‌ها هم سوار میشن. دریچه جلوی دوربین به وضوح بزرگتره، در نتیجه نور بیشتری به حسگر میرسه. هدف ما این بوده که عدسی‌هایی بسازیم که گوشه‌های تصویرشون هم شفاف باشه و با دیافراگم بازتر کار کنن. مدل زد مانت ما بیش از 1000 بار سریع‌تر از مدل‌های اف مانت که هنوزم تو بازار هست. منظورتون سرعتی که دوربین با عدسی حرف میزنه و عدسی میتونه جواب بده؟ دقیقاً. راستشو بخواین هنوز از این سرعت استفاده نمی‌کنیم. بیشتر برای آینده است. شاید 5 یا 10 سال دیگه. اون موقع ممکنه کاربردهایی براش پیدا بشه. مثلا به درد چی می‌خوره؟ هرچی که به نوعی به هوش مصنوعی یا برنامه‌های واقعیت افزوده ربط داشته باشه یا چیزهای دیگه. نمیدونم آینده قراره چی بشه. اگه میدونستم پولدار بودم. فکر میکنین اصلا در آینده DSLR به درد بخوره؟ 100%. مثلا در آینده هم کماکان DSLR بهترین باتری رو خواهد داشت. گاهی آدم چیز وزین و محکم لازم داره. دوربین‌های بیاینه هم در نهایت به اوج میرسن. اولین بار ماه مارس این دوربین رو دستم گرفتم و باهاش کار کردم. یه حس خوبیه که یه چیزی رو قبل از همه دنیا بشناسی. خیلی هیجان انگیزه. راب ویتورث متخصص فیلم‌هایی که خودش بهشون میگه فلو موشن. موقع فیلم برداری دوربین رو توی جلدی که مادر بزرگش براش بافته بود میذاشت که کسی متوجهش نشه. کار ما یه جوریه که بیشتر زمان فیلم برداری نمیشه دستی فوکس کرد. باید امیدت به اتوفوکس باشه. توی یه صحنه از بازیگرمون با یه لنز 105 میلی F1 و 14 فیلم گرفتیم. یعنی عمق میدان خیلی کم بود. پس زمینه هم قشنگ بود. و با اون عمق میدان کم ترکوند. چندین برداشت گرفتیم و درست فوکس کرد. خیلی هیجان انگیز بود. اولین بار بود که با یه دوربین نیکون این کار رو میکردیم. نکته‌ای که خیلی از عکاسای حرفه‌ای رو ناراحت کرده حافظه دوربین هاست. هم کانون و هم نیکون فقط یک کارت حافظه می‌خورن. در نتیجه حرفه‌ای‌ها که عادت دارن در حین کار یک کپی از کارشون بگیرن نمیتونن این کارو بکنن. از رئیس بازاریابی نیکون پرسیدم ماجرا چیه. رئیس بازاریابی نیکون قبول داره که این یه ایراده و گفته در مدل‌های بعدی یه جای کارت حافظه دیگه هم اضافه می‌کنن. در محیط کم نور هم Z7 نیکون هم A7 سونی رو امتحان کردم. هر دو خوب بودن که عجیب نیست، چون سونی 5 سال پیش دوربین بیاینه فول فریم رو اختراع کرد. هنوز هم دوربین‌هاش ارزون‌تر از نیکون و کانونه و خیلی‌ها معتقدن در بعضی زمینه‌ها به خصوص ویدیو گرفتن از DSLR ها بهتره. البته همه این دوربین‌ها دیگه 4K می‌گیرن، ولی سونی چون زودتر از بقیه شروع کرده فرصت تصحیح داشته و الان 2 تا جای حافظه داره. ضمن اینکه چون تشخیص چشم داره اتوفوکوسش مطمئنه. اخیراً تشخیص حیوان هم بهش اضافه کردن. با همه اینها، با اینکه سونی در بازار دوربین‌های بیاینه فول فریم آشکارا پیشتازه، به نظر میرسه کلی برنامه هم برای آینده داره. مثلا ما الان فناوری 8K رو داریم. صرفاً باید تصمیم بگیریم که زمان مناسب برای عرضش کیه. در مرحله بعد دوربین هوش مصنوعی با سرعت بالا لازم داره. 2 جور هوش مصنوعی داریم.
یکی هوش مصنوعی کلاد که سرعتش خیلی کمه، اونی که ما لازم داریم باید تو خود دوربین باشه و داریم میسازیمش. موقعش که برسه مدل جدید رو رونمایی میکنیم. پاناسونیک هم اعلام کرده دوربین بی آینه فول فریم جدیدش اوایل سال آینده میلادی به بازار میاد. دوربین لومیکسش با دو قول لنز سازی لایکا و سیگما قرارداد بسته که یه سیستم کامل عرضه کنه. سوال اینه که آیا دوربین بی آینه فول فریم DSLR رو از رده خارج میکنه؟ بعید نیست. ولی همونطور که قبلا گفتم، همچنان تعیین کننده اینه که از چی و چجوری عکس بگیریم. این یکی اتوفوکوس سریع و لنز عالی نداره، ولی بی آینه است. در هفته‌ای که گذشت اوبر اعلام کرد که از سال جدید میلادی کرایه تاکسیش در لندن بیشتر میشه. این افزایش در راستای طرح هوای پاک انجام میشه و قراره به راننده‌ها کمک کنه تا خودروهای برقی بخرند. در مادرید پایتخت اسپانیا استفاده از اسکوتر یا روراک‌های برقی در پیاده‌روها ممنوع شد. آیا زمان زوال CD فرا رسیده؟ فروشگاه بزرگ جان لوئیس در بریتانیا اعلام کرد که فروش دستگاه‌های پخش DVD رو متوقف می‌کنه. علاوه در این هفته نتفلیکس به رغم 8 میلیارد دلار بدهی که داره، از سرمایه‌گذاری روی محتویات تازه تصویری خبر داد. سرمایه‌گذاری تازه بدهی‌های این شرکت رو 2 میلیارد دلار اضافه می‌کنه. در پی شکایت مقامات ایتالیایی، شرکت‌های اپل و سامسونگ به علت بروزرسانی سیستم‌های عامل خود هر کدوم میلیون‌ها یورو جریمه شدند. به گفته مقامات ایتالیایی این بروزرسانی عمدن سرعت گوشی‌های هوشمند رو کند کرده. سامسونگ گفته درخواست تجدید نظر می‌کنه و اپل هنوز واکنشی نشون نداده. و برنده جایزه X در رقابت دستگاه‌های تولید آب از هوا مشخص شد. این دستگاه‌ها رطوبت هوا رو جذب و متراکم می‌کنن و پس از عبور اون از صافی به آب تازه تبدیلش می‌کنن. برنده این رقابت تونسته با استفاده از هوا روزانه 300 گالن یا 1364 لیتر آب تولید کنه. و در آخر نگاهی بیاندازیم به این ربات کوچک پرنده. نام این ربات فلای کروتاگ و با الهام از پشه ساخته شده، اما میتونه 40 برابر وزن خودش بار جابجا کنه. دانشگاه استنفورد گفته امیدواره از این ربات در پژوهش و عملیات نجات استفاده بشه، به کمک قربانیان بره، آب انتقال بده و آوار برداری کنه. به یه انبار تو سیلیکون ولی اومدیم، جایی که ممکنه آینده کشاورزی باشه. کشاورزی سربسته، خودکار و ظاهراً با بازدهی بسیار بالا در مقایسه با شیوه سنتی. مغز متفکر این پروژه معتقد بدون این فناوری خانواده‌های کشاورز مثل خانواده اون نمیتونن دوام بیارن. من خودم تو تگزاس و اوکلاهاما بزرگ شدم. یکی 2 هکتار زمین داشتیم. اون موقع هم پدر بزرگم همیشه کمک احتیاج داشت. بعد اون هیچ کدوم دختراش کشاورزی نکردن، ولی من میکنم. مزرعه از این تمیزتر نمیشه. بیشتر شبیه آزمایشگاه مواد غذایی میمونه. حتی منم باید ماسک بزنم که چیزی رو آلوده نکنم. چه تیپی شدم با این ماسک. بریم سر زمین. قبل از هر چی لطفاً بگو این ماشین عظیم چیه؟ این انگسه، ربات 500 کیلوی متحرکمون. انگس. بله انگس، خودش مزرعه رو اداره میکنه. انگس مدام سرکشی میکنه، در همه جهات میتونه حرکت کنه، خودکارم است. با این علامتایی که روی سقف گذاشتن میفهمه دقیقاً کجای سالونه. در مرحله اول گیاه‌ها رو که توی ظرفای آبن میاره میده به ربات دوم. این ربات مسئول کاشته، یعنی محصول رو از یه سوراخ در میاره، میذاره توی یه سوراخ دیگه که جای رشد بیشتری داشته باشه. این کار به لحاظ فنی پیچیده است. ربات باید طوری با ظرافت هر گیاه رو برداره که نه اون آسیب ببینه نه گیاه‌های دیگه. کاش که تموم شد، انگس کل سینی رو میبره زیر نور. So just give me a sense of what different food. اینجا چه چیزایی در میاد؟ These are some of the baby plants. So we have. اینا البته هنوز به بار نشستن. اون قسمت کلمه، اینور کاهو. لوبیا قرمز هم داریم که هنوز خیلی کوچیکن.
آیرن آکس فعلا فقط همین یه مزرعه رو داره. دفتر شرکتشون هم همینجاست. فلسفه وجودی کسب و کارشون اینه که این مدل کشاورزی هم بازدهیش بیشتره، هم کیفیت محصول بهتر و قابل اطمینان‌تره. طبعا باید مزه‌اش هم خوب باشه. جنوویز بیزل. ریحون جنوا. اگه از وسط نصف کنی بوش بهتر معلوم میشه. آره بوش خیلی خوبه. واقعا خوش طعمه. الان که شما دارید منو تماشا میکنید، هیچ ایده ای از این که من چند ثانیه دیگه چی میخوام بگم یا چه کاری میخوام انجام بدم ندارید، چه برسه به این که بخواید من رو کنترل کنید. اما نیک کویک رفته به جایی که ادعا میکنه این کار رو میتونه انجام بده. اومدم اولین دوره جشنواره هنری مدیاله که یه فیلم اینتراکتیو ببینم به اسم عشق چیست. کاش آخرش جوابش رو هم بگه. بیننده های این فیلم فقط بیننده نیستن، میتونن سیر داستان عشقی رو تعیین کنن. تصویری که پخش میشه با توجه به جوابهایی که بیننده میده تغییر میکنه. میگه امروز حالت چطوره؟ هر از چندی یه سری از این علامت ها میاد روی صفحه که بیننده از روش انتخاب کنه که میخواد حال هوای فیلم به کدوم سمت بره. در واقع قرار اینجوری باشه. طول کشید تا به آخرش برسیم. باید انتخاب میکردیم. من درست سر در نمی آوردم. میخواستم بگم دوست دارم چی بشه ولی نتونستم باهاش کار کنم. فکر کنم همون داستانی که بود رو تماشا کردیم. خیلی خوب بود. متفاوت بود. یه حسگر حرکتی حرکات دست بیننده رو تشخیص میده و بسته به اینکه کی و کجا مداخله کنی، یه سری صحنه که از پیش ضبط شده نمایش داده میشه. این برنامه از یه شیوه قصه پردازی استفاده میکنه که بهش میگن Object Based Media یا رسانه شیء محور. اینطور که برگزار کننده ها میگن اولین باره که این فناوری نمایش عمومی داره. به طور خلاصه رسانه شیء محور به بیننده انتخاب میده. اگه بخوای از یه نمای دیگه ببینی، دوربینو عوض میکنی. اگه بازیگر یا مجری زیادی حرف میزنه و حوصله نداری، میزنی بره جلو. یعنی خیلی ساده. اگه زمان پخش بعد از ساعت خواب بچه ها بود، خودش به طور خودکار چیزهایی رو نشون میده که بیشتر به درد بزرگ ها میخوره. برای اینکه این پروژه رو بسازن، باید یه نرم افزار تدوین جدید مینوشتن. حدود یک سال داشتیم زیرساخت ها رو آماده میکردیم. این سه ردیف که میبینین، دیالوگ های متفاوتن و بر اساس انتخاب بیننده، فیلم میره روی یکی از این بخش ها و از امکان های موجود انتخاب میکنه. برای کارگردان این کار خیلی جذابه. چیدن و ساختن داستان به این شکل به مراتب هیجان انگیزتره. برای اینکه به بیننده اجازه میدی با داستان درگیر بشه و اونجوری که میخواد تغییرش بده و در نهایت متناسب با اون چیزی که داده از فیلم میگیره. شبکه های بزرگ هم دارن روی موضوع کار میکنن. نتفلیکس قراره به زودی یه قسمت از آینه سیاه پخش کنه که بیننده میتونه انتخاب کنه داستان چجوری پیش بره. پروژه های مشابه دیگه هم در راهه. بخش تحقیق و توسعه بی بی سی که در پروژه یورک هم همکاری داشته، یکی دو ساله داره روی پروژه های مشابه کار میکنه. مثلا این برنامه آموزش اوریگامیه. میتونی انتخاب کنی از یه زاویه دیگه ببینی، مثلا از نمای بالا که بفهمی دقیقاً چجوری تا کرد، یا میتونی بیای نمای پایین و نزدیکتر که دست‌ها رو دقیق ببینی. مت و تیمش به جز برنامه‌های آموزشی و اخبار هواشناسی، چند تا گزارش خبری آزمایشی هم درست کردن. OBM for news I think is quite interesting. به نظرم استفاده از OBM در خبر میتونه خیلی جالب باشه. عدد و رقم‌هایی که از ارتباط مخاطب با محتوا داریم در حد چیزیه که توی بازی‌های کامپیوتری چند نفره داریم. یعنی می‌دونیم مخاطب دقیقاً کجا حواسش پرت شده یا دیگه نخونده و از این جور چیزا. و طبعاً چون کار شیء محوره، میشه برگشت و بر مبنای این اطلاعات تصحیحش کرد. منتها این کار نباید باعث بشه که خبر رو بیش از حد شخصی کنیم. وگرنه هر کس فقط حرفایی رو میبینه یا میشنوه که باهاش موافقه. ولی اگه برعکس همین کار رو بکنیم، شاید بشه به مخاطب چیزهایی رو که معمولاً نمیبینه نشون داد. یه جور شخصی سازی برعکس، یعنی با نظرها و حرفایی مواجهش کنی که مخالف نظر خودشه. فایده این کار اینه که محتوامون صرفاً باورهای هر کس رو محکم‌تر نمی‌کنه.
ولی آیا OBM به جایی رسیده که در ساعات پربیننده پخش بشه؟ آیا مخاطب اون رو میپذیره؟ دکتر اسمیت معتقده در آینده ممکنه هوش مصنوعی تشخیص بده که ما چی میخوایم و راهنماییمون کنه که چی ببینیم. If you imagine it kind of like Google Maps. به نوعی شبیه نقشه گوگل میمونه. ولی به جای اینکه سریع‌ترین مسیر رو انتخاب کنی، جالب‌ترین مسیر رو انتخاب می‌کنی. به همین علته که من تصور می‌کنم به جایی برسیم که کارگردان نقشه رو فراهم کنه و منطق هوش مصنوعی یا هوش مصنوعی مسیر رو انتخاب کنه. در آینده خواهیم دید که آیا این روش راه به جایی می‌بره یا نه. سفر به فضا که برای افراد معمولی مثل من و شما ساخته نشده. یا باید فضانورد باشی یا بایستی پولت انقدر از پارو بالا بره که ببرت تا فضا. به همین بهانه رفتیم سراغ یکی از همین افراد و باهاش درباره سفری که به فضا میخواد داشته باشه گفتگو کردیم. این لباس زوزوه. قاعدتاً باید تو خونه و خلوت خودتون بپوشین. کارش اینه که یه مدل سه‌بعدی از اندازه های بدنتون میسازه که بتونین آنلاین باهاش لباس سفارش بدین. لباس زوزو یه اپلیکیشن داره که حدود 400 نقطه رو رصد میکنه. احتمالاً تا حالا اسم شرکتی که این لباس رو ساخته نشنیدین. شرکت زوزو تاون بزرگترین فروشنده لباس آنلاین در ژاپنه. یوساکو مایزاوا بنیانگذار این شرکت یه موقع توی گروه موسیقی درام میزد. حالا میلیاردره. مایزاوا همون کسیه که اولین بلیط‌های سفر فضایی شرکت سپیس اکس ایلان ماسک به ماه رو خرید. سفر قراره سال 2023 انجام بشه. البته مایزاوا نمیخواد تنها سفر کنه. در بنیاد لوی ویتون در پاریس رفتم سراغش چون مجموعه دار آثار هنری هم هست و این تابلوی 110 میلیون دلاریش اونجا در حال نمایشه. من از بچگی عاشق ماه بودم. After hearing about SpaceX, at what point did you وقتی خبر SpaceX رو شنیدین چی شد که فکر کردین خودشه؟ میخوام برم. راستش اولین بار 5 سال پیش بود که رفتم دنبال سفر فضایی. اول با یه سفینه روسی به اسم سویوز حرف زدم. اما از 2 سال پیش با SpaceX وارد مذاکره شدم. اول فکر کردم فقط یکی دو نفر میشه برن. ولی ایلان ماسک و اسپیس اکس گفتن تا 10 نفر میشه. این شد که فکر کردم چند تا هنرمند هم با خودم ببرم. یوساکو میخواد به خرج خودش هنرمندا رو ببره که ببینه با الهام از اون تجربه چه آثار خلق میکنن. هنوز تصمیم نهایی نشده، ولی ترجیح میدم هنرمندایی را با خود ببرم که تجربه دیدن زمین از دور و ماه از نزدیک را به زبان هنر بیان کنند. میتونه آهنگساز باشه یا نقاش یا رقصنده یا کارگردان. هنوز نمیدونم. متوجه شدم. هنوز جزئیات مشخص نیست. فکر میکنین احتمال اینکه این سفر واقعا اتفاق بیفته چقدره؟ تا این لحظه ایمنی سفر رو نمیشه تضمین کرد. اسپیس اکس هم هنوز آدم به ما نفرستاده. طبیعیه که آدم ها نگرانی داشته باشن. اسپیس اکس قرار آوریل آینده برای اولین بار به ایستگاه فضایی بین‌المللی آدم ببره. 400 کیلومتر بالاتر از زمین. تا وقتی اون عملیات با موفقیت انجام نشه، نگرانی ها هم سر جاش است. به ایلان ماسک اعتماد دارین؟ واقعا بهش اعتماد میکنین؟ ازش خوشتون میاد؟ با هم دوستین؟ دلتون میخواد خودشم بیاد؟ سر این ماجرا با ایلان دوست شدم. مثل خودم خله. به اندازه کافی خل هست که بخواد بره ماه؟ ممکنه الان این ایده احمقانه‌ای به نظر بیاد، ولی خیلی زود همه میپذیرنش. یکی اول باید یک کار دیوانوار بکنه تا تصورات آدم‌ها به آینده تغییر کنه. من به انجام این کار مفتخرم. فکر میکنین وقتی برگشتین چی تو ذهنتون باشه؟ چه احساسی داشته باشین یا چی یاد گرفته باشین؟ آرزوی من صلح در دنیاست. اگر زمین گرد را یک بارچه ببینم، به آرزویم مصمم‌تر میشم. هیچ کس اون طرف ما را ندیده. سخت منتظر دیدنشم. همینطور خیلی مشتاقم تا زمین را از مدار ماه ببینم و اون تصویر طلوع زمین را تجربه کنم. هزینه سفر به ماه چقدره؟ نمیتونم رقمش را بگم، ولی خیلی زیاده. صدها میلیون؟ حتی اجازه ندارین بگین که صدهاست یا گرانترین چیزیه که تا به حال برایش پول دادیم.
مهمتر از این که چیزی برای خودم بخوام اینه که الهام بخش دیگران باشم. خیلی ممنون و سفر به سلامت. ممنون. امیدوارم خوب پیش بره. شما هم میخواین بیاین؟ دعوت رسمیه؟ من هم میام، هستم. انتظار دعوت نداشتم. خب به پایان برنامه هفته کلیک رسیدیم. تکرار این برنامه در وبسایت ما ببینید به نشونی bbcpersian.com/click از طریق یوتیوب BBC فارسی تماشاش کنید. با ما در تماس باشید از راه ایمیل persianclick@bbc.co.uk و از راه توییتر با شناسی @persianclick. ممنون از همراهیتون. تا برنامه بعد، بدرود و خدا نگهدار.